بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در جلسات گذشته صحبت از این کردیم که یکی از راه‌های رسیدن به سعادت اعتقاد و باور صحیح و درست هست. امروز میخوام اینو بگم که در ارشاد و در باب مسائل اعتقادی باید راه تدریجی رو در پیش گرفت. تدریجی بودن ارشاد، تدریجی بودن استحکام اعتقادات. چطور ما فرزندمون رو، بچه‌مون رو، یک کسی رو که تازه میخواد مسلمان بشه، احکام الهی رو بهش بگیم؟ اول کلیات رو به صورت کلی بهش بگیم که سرگردون نشه. بگیم خدایی وجود دارد، پیغمبری وجود دارد، قرآن حق است، سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حق است. ایمان رو بهش توضیح بدیم، بگیم که الایمان ان تؤمن بالله و ملائکته و کتبه و رسله و الیوم الاخر و القدر خیره و شره. ایمان عبارت از این 6 رکن ایمان هست: ایمان به الله متعال، ایمان به فرشتگان، ایمان به پیامبران، ایمان به کتاب‌های آسمانی، ایمان به تقدیر و سرنوشت الهی و ایمان به روز قیامت. اینها رو کلیات بهش بگیم. بعد تلاش بکنیم به صورت تدریجی و اندک اندک این ایمان رو در قلبش راسخ بکنیم، در قلبش محکم بکنیم. چگونه؟ با ترجمه آیات قرآن کریم، با بیان آیات قرآن کریم، با بیان سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، با داستانهای انبیا که در قرآن کریم اومدن، با داستانهای اولیای الهی. این سری چیزها اندک اندک با گذشت زمان باعث رسوخ ایمان در قلب و در دل انسان می شود. این هست که در بحث ایمان و اعتقاد هم باید تدریجی این ایمان رو کاشت و باعث شد که روز به روز تقویت بشه. از چی تقویت میشه این ایمان به صورت تدریجی؟ شرکت در کلاس های درس، پای درس های تلویزیونی، درس های دینی تلویزیونی نشستن، پای درس علما نشستن، رفت و آمد کردن با انسانهای صالح و نیکوکار، روزانه بخشی از قرآن کریم رو تلاوت کردن، روزانه چند تا حدیث از احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خوندن. خب این سری مسائل باعث می شود که در واقع ما ایمانمون به صورت تدریجی و اندک اندک تقویت بشه و مستحکم بشه. و در بحث تدریجی بودن تربیت، تدریجی بودن احکام الهی، در قرآن کریم بهترین نمونه و بهترین مثال هست. نکته اول اینی که این هست که قرآن کریم به صورت تدریجی اندک اندک در عرض 23 سال بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بر اساس نیاز، بر اساس شرایط، بر اساس موقعیت‌هایی که پیش می اومد نازل می شد. و همون طوری که اندک اندک نازل می شد، ایمان صحابه رو راسختر می کرد، محکمتر می کرد. چه بسا اگر قرآن کریم جملةً واحدةً یک باره نازل می شد بر پیامبر و یک باره هم پیامبر بر صحابه می خوند، خیلی از قضایا دشوار می شدن. چه بسا عمل بهش خیلی سخت می شد، چه بسا حفظ کردنش دشوار می شد، خیلی از مسائل. اما قرآن در عرض 23 سال به صورت تدریجی بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نازل شده تا اینکه ایمان اندک اندک پخته‌تر شود، محکمتر شود، استوارتر شود، صحابه بتونن آیات رو یکی بعد از دیگری بهش عمل بکنند. و این نشون میده که فرایند تربیت، فرایند راسخ کردن مسائل اعتقادی به گونه‌ای که انسان سعادت رو احساس بکنه و به مشامش برسه تدریجی است. و قال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحده. کفار برای اینکه عدم ایمانشون رو توجیه بکنن بهانه‌های مختلفی می‌کردن، اعتراضات مختلفی می‌کردن. یکی از اعتراضاتی که کردن این هست که چرا قرآن کریم یک باره بر محمد نازل نمیشه، تکه تکه نازل میشه؟
خداوند عزوجل می‌فرماید کذالک لنثبت به فؤادک. ما قرآن رو اینطوری به صورت قسمت در عرض 23 سال نازل کردیم تا دلت را ثابت و استوار نگه داریم. ورتلناه ترتیلا، و قرآن رو به ترتیل برای شما خوندیم. این میرسونه که فرایند محکم شدن مسائل اعتقادی، تربیت دینی یک فرایند تدریجی است. همان گونه که نزول قرآن کریم در عرض 23 سال بر پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم یک روند تدریجی بود. و همینطور الله متعال می‌فرماید ما کان لبشر ان یؤتیه الله الکتاب والحکم والنبوة ثم یقول للناس کونوا عبادا لی من دون الله. میگه شایسته نیست برای پیامبری که خداوند بهش کتاب و حکم و نبوت داده بعد به مردم بگوید که در واقع شما بیایید بندگان من بشوید. نه، پیامبر این کارو نمیکنه. ولکن کونوا ربانیین، اما شما ربانی باشید. به ما کنتم تعلمون الکتاب، به اون چیزی که شما کتاب رو یاد میگرفتید، و ما کنتم تدرسون، و به خاطر درسی که فرا میگرفتید. چگونه انسان میتواند ربانی باشد یا یک فرد رو ربانی بار بیاوریم؟ در واقع این هست که به صورت تدریجی اعتقادات رو در دل انسانها راسخ و محکم بکنیم. ابن عباس رضی الله تعالی عنه در تفسیر این آیه میگه که ربانی ها کسانی هستند که انسان رو از مسائل کوچک شروع میکنن، مسائل رو یاد میدن و اندک اندک مسائل بزرگ رو یاد میدن. اینها افراد ربانی هستند و میگوید اینها کسانی هستند که از صغار علم کوچک شروع میکنند و به بزرگ میرن. اگر ما در روز اول شروع بکنیم استدلال های پیچیده و محکم برای یک شخص که تازه مسلمان شده یا بچه هست، کوچک هست، قطعا دچار مشکل میشه. بلکه باید مسیر تدریجی رو در پیش گرفت، اون گونه که قرآن کریم تدریجی بر پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم نازل شد. و نکته دومی که تدریجی بودن دعوت رو میرسونه، روش نبی اکرم صلی الله علیه وسلم در تدریجی بودن تربیت بود. پیامبر یک باره همه احکام رو بر صحابه نریخت که شما یک روزه به همشون عمل بکنید. نه، اندک اندک بهشون گفت به این حکم عمل کنید، به این حکم عمل بکنید. آیه نازل میشد، آموزش میداد. چه بسا صحابه در مسیر زندگی دچار خطا میشدن، دچار اشتباه میشدن. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم اشتباهات اونها رو اصلاح میکرد و این گونه به صورت تدریجی این شاگردان مکتب نبوت رضی الله تعالی عنهم اجمعین تربیت یافتند و سعادت دنیا و آخرت نصیبشون شد. در دنیا فتح و پیروزی نصیبشون شد و در آخرت هم الله متعال در همین دنیا اونها رو بشارت به بهشت داد. پس تربیت و راسخ ساختن مسائل اعتقادی باید تدریجی باشد. زمانی که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه رو به یمن فرستاد، و جالب این است که رسول الله صلی الله علیه وسلم شخصا در رکاب معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه حرکت کرد، یک سری نصیحت هایی به معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه فرمود. گفت شما میرید نزد قومی که اهل کتاب هستند. یمنی ها در اون زمان عموما نصارا بودند. گفت نخستین چیزی که اونها رو دعوت میدی این هست که بگن اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. این نخستین امر دعوت هست، بگن لا اله الا الله و محمد رسول الله. بعدش فرمود فانهم اطاعوک لذلك فعلمهم ان الله افترض عليهم 5 صلوات. ببینید تدریجی بودن رو. اول اونها رو به صورت توحید و یکتاپرستی و نبوت دعوت کن. اگر اطاعت کردند و اینو پذیرفتند، بعد بهشون بگو که خداوند 5 تا نماز در شبانه روز بر شما فرض کرده. اگر اینو اطاعت کردند، بگو خداوند زکاتی بر شما فرض کرده که از اغنیای شما گرفته می شود و به فقرای شما داده می شود. و بعدش پیامبر به معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه فرمود اگر در این هم اطاعت کردن، نگاه کن زکات وقتی که میگیری بهترین مالشون نگیر، از اون اموال متوسط
بگیر. و بعدش به معاذ فرمود واتق دعوة المظلوم، و از دعوت انسانهای مظلوم بترس، فانه لیس بینها و بین الله حجاب، میان دعای مظلوم و پروردگار هیچ حجابی وجود ندارد. اون چی که در این حدیث ما مشاهده میکنیم این هست که معاذ رو هم پیامبر گفت به تدریج، یکی یکی، گام به گام جلو برو. اول توحید، اگر پذیرفتن لا اله الا الله محمد رسول الله پذیرفتن، بگو نماز بخونید. اگر نماز هم پذیرفتن بهشون بگید زکات بدید، و بعد احکام و آداب اسلام دیگر رو به اینها آموزش بدید وقتی اسلام و ایمان رو پذیرفتن. و دلیل دیگری که پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم خودش مسیر تدریجی رو در پیش گرفت برای اینکه مشقتی پیش نیاید، مردم دچار مشکل نشوند. امروزه چه بسا برخی از دعوتگران ما به خاطر سختگیری‌های بیجایی که میکنن، تشدد نادرستی که در احکام اسلامی به خرج میدهند، باعث تنفر مردم میشوند. طرف نماز نمیخونه، مثلا به ریشش گیر میده، به لباسش گیر میده. طرف توحیدش حل نیست، لا اله الا الله و محمد رسول اللهش حل نیست، به زکات گیرش میده. در واقع میشه گفت خانه از پای بست ویران است، خواجه در بند نقش ایوان است. فرد دچار شرک هست، ما به دنبال آداب و ازش میخواهیم که با آداب و سنن عمل بکند. این در اسلام نیست. باید اول عقیده رو درست کرد. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم 13 سال در مکه مکرمه بیشترین تلاشش این بود که اعتقادات مردم درست شوند. و خداوند هم آیات مکی، ویژگی آیات مکی این هست که بیشتر به مسائل اعتقادی میپردازند. و بعد در مدینه احکام اسلامی اندک اندک مثل نماز و روزه و غیره و زکات و غیره اندک اندک نازل میشوند. و ما باید این فرا بگیریم از قرآن. این تدریجی بودن فرایند تربیت رو و در باب اعتقادی رو یاد بگیریم. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمود یسروا ولا تعسروا، آسون بگیرید سخت نگیرید. بشروا ولا تنفروا، بشارت بدید، حدیث در صحیح بخاری است، بشارت بدید و باعث نفرت مردم نشید. بعضی‌ها ندانسته وقتی میخوان در واقع میخوان مردم رو به سوی اسلام و دین دعوت بکنن، اما نمونه دعوتشون، روش برخوردشون بگونه است که مردم رو متنفر میکنن و ما باید بسیار مواظب این نکته باشیم. علامه ابن حجر رحمه الله میگه که در واقع مؤلفة القلوب کسانی هستند که تازه مسلمان شدند و اونها رو باید دلهاشون رو به دست آورد، نباید کاری بکنیم که اونها متنفر بشوند. و این تدریجی عمل کردن فواید زیادی دارد. بعضی از دعوتگران و سخنرانان هم یک جلسه سخنرانی میگذارن، میخوان همه دنیا رو از آدم تا خاتم و احکام و هر چی هست در یک جلسه بریزن. خب اینطوری نه تنها این که بیننده و شنونده و کسانی که حضور دارن چیزی رو یاد نمیگیرن، بلکه چه بسا دچار فتنه بشن، بگن خب حالا که اسلام اینقدر مشکل هست و اینقدر دشوار هست، بگذار از همین الان ترکش بکنیم تا آخرش نریم. این هست که تدرج و تدریجی عمل کردن فواید زیادی دارد. یکی از فوایدش این هست که شنونده خسته نمی شود و حاضر هست که سخنان رو بشنود. اوامر و نواهی، دستورات و ممنوعات یک طرفه به سویش رو نمی کنند که باعث فرار شخص بشن، بلکه اندک اندک گفته می شوند و شخص اندک اندک بهشون عمل میکنه و روز به روز پایبندیش بیشتر میشه، احکام رو، اعتقادات رو استدلالی تر میفهمه و اونگونه دیگه پایگاهش محکم شده و از دین و خدا فاصله نمیگیرد. مسئله دوم این هست که بحث تدریجی باعث می شود که انسان بهتر به احکام شرعی عمل بکنن، نیازهای انسان رو بهتر برآورده می سازد.
شما تصور بکنید فردی رو که یک دفعه 10 تا دستور بدن یا 10 تا دستور رو مثلا در روزهای مختلف اندک اندک دستور بدن. خب اونی که اندک اندک و تدریجی هست قطعاً بهتر و جالبتر میتونه عمل بکنه و در واقع تربیت تدریجی و محکم کردن اعتقادات و راسخ ساختن اعتقادات به صورت تدریجی و استدلال باعث می شود که شخصیتی که انسان میخواد تربیت بکنه و درست بکنه یک شخصیت متوازن و متعادل باشد، با کوچکترین فشاری از کوره در نره، از چارچوب بیرون نشه. بعضی انسان‌ها رو می‌بینیم وارد اسلام میشن با تشدد خاصی، محکم، سفت، وسواس دارن، به این عمل کن، به اون عمل کن، به اون عمل کن، خیلی سخت، خیلی محکم، متشدد هستن. یک دفعه براشون فشار میاد و از چارچوب خارج میشن. و شاید در این حدیث که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود که هلک المتنطعون، هلک المتنطعون، هلک المتنطعون، کسانی که تشدد میکنند و بر خودشون خیلی سخت میگیرند هلاک میشن، اشاره به این مطلب دارد. یا در اون حدیثی که پیامبر فرمود هر تندی و تیزی کندی داره، این هست که چه بسا انسان دچار مشکل بشه. این هست که تدریجی بودن توازن و باعث ایجاد توازن و تعادل در شخصیت انسان میشه و توازن و تعادل در شخصیت مورد توجه اسلام هست و وسط بودن مورد توجه هست، اونطوری که قرآن کریم میفرماید و کذالک جعلناکم امة وسطا، این گونه ما شما رو امتی وسط قرار دادیم. در نتیجه شخصیتی رو که باید تربیت کرد، اگر تربیت بر اساس تدریجی باشه، در واقع متوازن و متعادل و وسط پرورش پیدا میکنند، اونطوری که یاران محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم این گونه بودند. شما ببینید بحث‌های تکفیر، بحث‌های کشتاری که به خاطر تکفیر شد، هیچ کدومشون در میان یاران محمد صلی الله علیه و سلم نبودند. یعنی شما در خوارج کسی از صحابه محمد رو نمیبینید. حالا مرتد شدن تعدادی از کسانی که در اون دوران آخر حیات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مسلمان شدند و هنوز اسلام و ایمان در قلبشون راسخ نشده بود و اون تربیت اعتقادی و ایمانی کامل نشده بودند، اما به هر حال یاران محمد بر اعتدال و توازن بودند. امیدوارم الله متعال به ما توفیق بده که با تربیت تدریجی، با راسخ ساختن اعتقادات به صورت تدریجی باعث بشیم سعادت دنیا و آخرت برای ما و برای دیگران به ارمغان بیاد. از اینی که ما را همراهی کرده از شما تشکر میکنم. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، خدا یار و نگهدار.